سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم با هم دیگه یه نمای دیگه توی 3D Max مدل سازی کنیم. این نماها نمایی هستن که به نور حساسن. نمای فوتوکرومیک میگن. موقعی که نور خورشید زیاد هستش اینا کاملا بسته میشن که نور مزاحم کمتر وارد محیط بشه و موقعی که نور خورشید شدتش کمتر بشه باز میشن و باعث ورود نور به داخل ساختمون میشن. میخوایم این نمونه کار رو با هم دیگه مدل سازی کنیم. فقط باید دقت کنیم که این فرم کلی کاره. چند بار قبلا گفتم برای مدل‌سازی اول قشنگ باید دیتیل کار رو ببینیم، ببینیم چی می‌خوایم و شروع کنیم مدل‌سازی کردن. یه پوسته گرد داریم، یه فریم گرد داریم و یه خطوطی که این فریم‌ها مابین این فریم‌ها هستش. خب بریم با هم دیگه این مدل‌سازی کنیم. فقط دقت کنیم که این فریم‌های گرد ما، پوسته گرد ما قابلیت چرخش دارن که اونم با مودیفایر مورفر ما انجام میدیم. چندین آموزش ما این مورفر رو به شما آموزش دادیم. فکر کنم نزدیک 10 تا کلیپ در مورد مورفر گذاشتم که اگه اونا رو نگاه کنید واقعا میگه کاملا به مودیفایر مورفر مسلط میشید. خب یه رکتانگل میکشیم ما. افقارشم کارم کورنر میکنیم. صورت یک سو به کار میدیم تقریبا 200. یه ادیتوری هم به کار میدیم. ادیتوری که داریم این سقف و کف کار رو بر میداریم. فعلا چی بهتون میگیم. این توی اج نمای تاپ این کانکت میزنیم. این گوشه ها رو هم باید به انتخاب کنیم. حالا یه کانکت دوباره میدیم این طرف. اینقدر که تقریبا اینا مربع بشن دیگه. این پلیگانای ما واسه مربع در بیاد. ما این دور فرینایی که جدا که انتخاب میکنیم. من ایزولش میکنم. اینجا میام پلیگان رو انتخاب میکنم. کل پلیگان انتخاب میکنم. یه اینسرت خیلی کم به کار میدم با این پلیگان. البته خیلی کم اوکی میکنم. یه کنترل آی میزنم، دورش پاک میکنم. دوباره کنترل ای میزنم، پلیگان رو انتخاب میکنم. من کلیک ترکیبایی که میزنم اینجا هست دیگه. دقت کنید که از اونجا میتونید ببینید. خب من از این کپی میگیرم. کنترل سی کنترل وی کپی میزنم. اوکی. یه دونش انتخاب میکنم. باز اونم ایزولیت میکنم. این رو پلیگانا
کل لاینر میگیرم، یک کرت شپ میزنم، لاینر اوکی. حالا اینی که انتخاب هست و دیگه نمیخوام پاکش کنم. اینو هایت میکنم و اینم تا الان داریم اینجا دیگه دقت کنید یه سری خطوط داریم، اسپلاینه، یه سری که پلیگان. همین اسپلاینه که اینجا هست من انتخاب میکنم، باز اینو ایزولیتش میکنم. من به این میام یه رندرینگ اینجا میام، خیلی کمش میکنم، رکتنگلش میکنم و کمش میکنم. این اسفلتشو میام توربو اسپیس به کار رو میدیم. به این صورت اینو نگه میداریم. حالا ایزولیت بر میداریم، این شبکه هم انتخاب میکنیم، اینم بهش شل من بهش میدم. حالا یه توربو اسپیس هم به این میدم. خیلی خوب، ما حالا کل کار رو هایت میکنیم، این انتخاب میکنیم و دوباره هایت میکنیم. با این کار داریم F3 میزنیم، این اج همینجور که اج انتخاب هستش ما رینگ رو میزنیم که بالا پایین انتخاب بشه، یه کانکت بهش میدیم. خب همینطور که پلیگان انتخاب هستش یه این ست کم به کار میدیم، پلیگان تقریبا همه انتخاب یه بار زخم درش میکنم. خوبم پلیگان کار پاک میکنم. یه شل به کار نمیدیم. حالا همه رو هایت میکنیم، رنگاشون رو عوض کنم بهتر دیده باشه. حالا این وسطی رو انتخاب میکنیم، من ایزولیت میکنم که بهتر بشه. این انتخاب میکنیم،
یه مورفر به کار میدیم. تا همین حالت هستش یک کپچر میزنیم، حالت یک میزنیم بسته شد. میام روی کلیک کنیم، این صورت تقریبا تا 60 درجه 65 درجه میچرخونیش. این حالت دوم کپچر کاندید استیت اوپن اکسپت کنیم. حالا اگه من روی این دوره پولیگان بیام میتونم اینو بچرخونم دوباره ببندمش. بذار باید باز بشه، باز بشه. من اینجا میاد این ورد سلکت یاد بیاریم و زیر مورفر بذاریم به این صورت. حالا اینجا ما میایم یه شکل رسم میکنیم، باکس سلکت ورتکس انتخاب میکنیم، میایم اینجا مش آبجکت رو میزنیم و این شکل انتخاب میکنیم و یوز سافت هم میزنیم. وقتی شکل انتخاب بکنیم بیایم نزدیکتر که تاثیرش ببینیم دیگه. یوز سافت رو میزنیم، کمپنش بکنیم زیاد. خب تاثیر روی محدود تاثیر داره. توی مورفر ما بریم می‌بینیم که این محدود بسته شده برای ما، بقیه جاها باز هستش. میتونم برم اینجا من توی رو سلکت اینورت رو بزنم، بقیه جاها بسته میشه. اینجا که نزدیک محدوده هست برای باز میمونه به این صورت. حالا اگه من اینو جابجا کنم میبینی که دور میشه از اون محدوده بسته میشه، نزدیک محدوده باز هستش. اگه اینو هاید کنم این که به این صورت شبکه ما اعمال شد. حالا من بقیه کار رو دیزاین میکنم، رندر میگیرم و رندر نهاییش رو نشونتون میدم.
خب اینم مدل نهاییمون که می‌بینید که اون پوست ما در دو فرم باز و بسته قرار گرفته. تو عکس مشخصه. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. زنگوله هم بزنید که آموزش‌های زیبا و جذاب بعدی که براتون آپلود می‌کنم ازشون مطلع بشین و اونا رو هم نگاه کنید. ممنون که وقت گذاشتین. با امیدی که موفق باشین. خدا نگهدار.